Right, where's the translator gone? بده به من خودت باشه تو میتونی اون لیول صفحه من کتاب رو درس بگیر الان به شما Right, who's translating then for us? David is, alright. چی؟ همین جان چای شکرم باشه تو سلام الان میام دست دارم داود خوبی؟ شکرم مسعود چه خبر من چرا شرمنده تو اونجا دیدم بیدم S-E-I-O-N-T. S-E-I-O-N-T. نه 28 12 28 12 91 میلادی در آوردی میلادی تو کردم 28 12 1991 الان میدم باز چک کنیم اشتباه ننویسیم ممنون چی میخوری داداش؟ دست دهنم بازش Who is? For the interview for that time. I don't know anything about that. Yes, Brother James is organising it, but I don't know how he's organised it. He hasn't told me. Are you okay? I'm okay, yes, I'm waiting for Soberitz to translate to come and sit down and then we can start. ببین چک کن بعد تاریخ چیزت هم میلادیت هم اضافه کن بغلش چک کن درسته برگه نمیخواد شما بچه ها ببخشید البته اینجوری میگم خودکار هفته پیش خیلی 30-40 تا بود بعد همه رو بچه ها بردن یه زحمت میکشه هر کدوم استفاده میکنن اگر از اینجا چیز میکنیم بذارین باز دوباره باشه و هفته بعدمون هم باشه دمتون گرم کاک ما زیرا هستیم سنت هاوس یه ما زیرا هستیم این کتاب رو پیش خودمون دوستمون هم استفاده کنه شما کتاب داریم اونجا اینا رو بعد به من بدید هوای رفیقمون رو داشته باشی کتاب رو بده بگیم شما اون بر با هم استفاده کنید
YouTube seems to be working as far as I can tell. Unless someone it should say starting soon on the YouTube channel. سلام برادر جان. خوبی سلامتی دکتر جان؟ Right, we all ready? Yes. Okay, yes, what's the normal response to Khubi? When you say Khubi, people usually laugh. They laugh and put their thumb up and things like that. I haven't. Right, are we ready to start? اگر همه بیاین بشینیم شروع میکنیم. بشینید. Beshinit is what I have. If you take a seat or Yes, yeah. That's what I was shouting out to everybody yesterday. well, you want to start with prayer and then explain something before class I or think not? that's probably a good idea. Right. Made a note of where to start. تعداد زیاده، باید حتما همه سکوت بکنن که فقط صدای دکتر جان باشه و من با دعا شروع میکنیم کلاسو و بعد یکی دو تا نکته رو بهتون میگم دیگه، مثلا اینا که جدید بعد از نکته هم درس شد. What's the topic? We're introducing the Bible. بگو من چی رو باید ترجمه کنم؟ Introducing the Bible, which is the longest study I do. So I know. hope you're all feeling very patient. Yeah, but most of guys are new, so it's better for them. Yeah. خیلی پس سکوت دیگه، دعا بکنیم شروع بکنیم به امید خدا. Yes, shall we start with Right, so we start with a prayer. موبایلاتون هم اگر سایلنت نکردید سایلنس بکنید و سکوت بکنید به احترام دعای اول جلسه. Father in heaven, پدر آسمانی ما، we thank you that we can meet together in peace. از تو ممنونیم از اینکه میتونیم در صلح جلسه ای داشته باشیم. Look after us as we teach and learn about your word. مراقب ما باش از اونجا که میخوایم کلام تو رو بگیم و بشنویم و یاد بگیریم. Help us to learn the message of your word. کمک کن تا پیام واقعی رو از کلام تو درک کنیم. And help us to grow closer to you. و کمک کن که به درگاه تو نزدیک و قریب تر بشیم. This prayer we ask in Jesus' name. همه دعا رو در نام عیسی مسیح میخوام. Amen. Amen. Right. So, this is one of a series of lessons on the gospel. یکی از بزرگترین در واقع درس‌های دکتر جان معرفی کتاب مقدسه که خیلی
طولانیه و به جای 1 ساعت فکر میکنم 1 ساعت و نیم حداقل طول بکشه. خیلی نکته داره. And we're actually starting in the middle. Perhaps we'll go back to the beginning as part of what we do later on. و سعی میکنه به طور حالا خلاصه، چون بچه‌های اکثرا جدیدن این درس رو بهتون یاد بده و نکته برداری کنید، بنویسید حتما. And the thing is that if you want to learn the gospel, you have to keep coming to a lot of these studies. اما نکته که برای دوستای جدید 4-5 چیز رو میخوایم بگیم. اولیش اینه که باید بیاید همه کلاس ها رو شرکت داشته باشید حتما، چه در کلیسا چه در کلاس هایی که روز دوشنبه برگزار میشه. But I'm going to try to cover the details of the gospel as quickly as I can, but it will still take a few weeks. و در واقع حداقل چند هفته طول میکشه براتون که به طور حداقل ابتدایی یاد بگیرید در مورد کتاب مقدس که چیه و چی نیست. But the important thing is the information that you learn, not the times that you come to the class, as it were. ولی نکته مهم اینه که این اطلاعاتی که در واقع یاد میگیرید حتما باید بیاین تو کلاس حاضر باشید تا یاد بگیرید. یعنی این حضور غیابا حتما مهمه. And you'll see a slightly different picture of us if you come on a Sunday to Chilwell to the meeting there. در کنار این کلاس ها یک شنبه ها، هر یک شنبه اول و سوم ماه ما توی شیلوال مثل دیروز جلسه داریم که اونجا هم حضور غیاب میشه و بعدا توی نامه‌هاتون اینا قید میشه که چجوری فعال بود و چقدر حضور داشتید. So I think that will do for a start. We'll What talk about about the more. baptism? Well, I don't know how many people are thinking about baptism when they've only been to the beginning of the first session they're at. I think we'll talk about that a little bit later. But the thing about it is that you get people coming along asking to be baptized when they haven't really understood the gospel. یه نکته دیگه هم بگیم که کلیسای ما در واقع 2 چیز خیلی مهم رو ملاک داره برای اینکه غسل تعمید بشید. ممکنه 3 ماهه بشید، ممکنه 3 ساله، بستگی داره که کاملا بفهمید کتاب مقدس رو و توی مصاحبه بیش مصاحبه و مصاحبه اصلی قبول بشین، سوالا رو همه رو جواب بدید و از لحاظ روحی و روحانی کلیسا تشخیص بده که شما آماده غسل تعمید. We don't baptize people unless they've understood what the gospel is about. That's the thing. البته تا قبول نشیدم اونجوری که گفتم توی مصاحبه غسل تعمید به هیچ وجه غسل تعمید نخواهید شد. But it's not a mechanical thing. It's not if you do take 10 lessons you're baptized. It's, do you understand فکر it? کنید 10 تا کلاس گذروندین دیگه تموم باید غسل تعمید بشید. باید کلیسا تشخیص بده که این فهم و درک شما از این 10 تا کلاس چجوریه، اونم توی اخلاقتون و رفتارتون در کلیسا متوجه میشید. In the days when I taught in a university, I used to tell my students that it's like learning judo. میگه من قبلا توی دانشگاه که تدریس میکردم به شاگردان میگفتم اینه یه تمرین جودوه، چون استاد جودو هم هست. If you put on a black belt and go and stand in the middle of a mat and fight people, if you're not very good, you'll get beaten up. میگه اگر همینجوری یه کمربند سیاه مثلا ببندی و بری داخل مسابقه و بگی الان من میزنم، اون روبرو میزنه لط و پارت میکنه و هیچ کاری هم نمیکنه اگه الکی بسته باشه اون کمربند و هیچی ندونی. You get the belt because of what you know, not the other way around. کمربند گرفتن در جودو یا مثل تکواندو و کاراته بستگی به فعالیتت داره و کارت داره دیگه، هی کمربندهای رنگی درجه بالاتر میگیری. And it's the same with the gospel, there was less fighting. کتاب مقدس هم همینه در واقع، باید بدونید که The important thing is what you understand, not how many times you come to the church. مهم نیست که فردا بیای بگی من همه جلسه ها رو اومدم، مهم اینه که اومدی تو جلسه چی فهمیدی، چی جوری عمل کردی در اخلاقت و رفتارت. Anyway, let's start on the study. درس رو شروع میکنیم با این امید که اگر کسی سوالی چیزی داره مینویسه، سکوت مطلق میکنیم داخل مدت درس. آخر از جلسه که درس تموم شد سوالایی که نوشتین و اگر خواستید جواب میدید. So we're talking about the Bible. امروز میخوایم درباره همین کتابی که در دست داریم صحبت کنیم. And you can think about what the Bible is in 2 ways.
و در دو راه اصلی ما میتونیم بشناسیم کتاب مقدس رو. So the first thing is the Bible's the book that's at the center of Christianity. اولین چیز اینه که در واقع اساس مسیحیت این کتاب. Almost everything that we know about Jesus Christ or about the teachings of God come out of the Bible. همه چیزایی که درباره عیسی مسیح، آموزشاش، تعالیمش و زندگیش در واقع بوده رو ما از این کتاب میتونیم پیدا کنیم. So the Bible is where our understanding comes from. پس در واقع میشه مرجع و منبعی برای فهم و شعور ما نسبت به مسیحیت. Now the other way of thinking about it is that God only intervenes in human affairs occasionally. نکته خیلی مهم دوم که باید این کتاب رو دربارش بدونیم اینی که خدا شاید تنها باری که خودش دست داشته در این قضیه این بار بوده. He does the answers prayers of course all the time, but in a big way only occasionally. در واقع خب چرا خدایی بوده که همیشه بزرگ بوده و به دعای مردمی که دست نیاز به سمتش دراز کردن جواب داده. ولی خب ما اینجا یه چیزهای ثبت و ضبط شده داریم از ارتباط خدا با انسان. What we have in the Bible is a record of the times when God has made a significant intervention in the world. کتاب مقدس در واقع ضبط و رکورد همه بارهایی بوده که خداوند به صورت علنی و فاحش با مردم صحبت کرده با انسان. So two different ways of looking at it. The beginning of our knowledge and the record of the interactions of God with mankind. پس میگه از دو دیدگاه مختلف میخوایم الان به این کتاب نگاه بکنیم. So, first of all, how the Bible's put together. Just out of interest, how many of you have got a Bible? چند نفرتون کتاب مقدس الان دارید میگم؟ So not everybody. دو سه نفر یکی داره. Well, we'll sort out Bibles if you haven't got one. We'll give them time. It will take a little while, but we'll get it. جلسه سوم در واقع اگر باشین بهتون بگیم. Yeah, we have some, but we every now and again we have to get some more. So the Bible it's a book which is made out of books. کتاب مقدس کتابیه برگرفته از کتاب‌ها. So there are 66 books in the Bible. همونجور که میدونید که از سوال‌هایی که تو مصاحبه ازتون میپرسن که چند تا کتاب مقدس چند تاست؟ And they're written as separate books. When they're originally written, they were intended to be separate books. هر کدوم از اینها در زمان خودش به عنوان یک کتاب مستقل نوشته شده. So often they're written by different people. و در واقع هر کدوم از این کتاب‌ها معمولاً توسط افراد مختلفی نگاشته شده. Sometimes one person writes several books. So the Apostle Paul wrote 12 or 13 books. البته داریم که مثلا یه نفر چند تا کتاب نوشته، مثلا پولس رسول 12-13 تا در واقع از این 66 تا رو نوشته. But he wrote them at different times. We know where they end and where the next one starts. ولی هر کدومشون در یک زمان متفاوتی در واقع به قلم اومده. So the book divisions are in the original text of the Bible. اگر کسی هنوز موبایلش رو سایلنت نکرده لطفاً سایلنت بکنه و میگه مهم اینه که همون کتاب اصلی که نوشته شده ولی هنوز در دست داریم و اورجینال. Each book is divided into chapters. همونطور که میدونید هر کتاب به باب یا فصل تقسیم میشه. That was done about 1,000 years later just for convenience by the people who were copying the Bible. ولی این 1000 سال بعد از در واقع بودن این کتاب انجام میشه که برای اینکه مردم راحت‌تر بتونن کتاب بخونن تقسیم شد به چند فصل هر کتاب. And then in about 1500 AD they divided the chapters up into verses. در حدود سال 1500 میلادی هم این باب‌ها یا فصل‌ها به آیات تقسیم شد و آیه گذاری شد. So the chapter divisions and the verse divisions aren't part of the original text. پس این یادتون باشه اگه بخوایم بگیم کتاب مقدس اورجیناله عکس اصل کتاب مقدس این باب و
آیه نداره و اینها یکیشون 1000 سال بعد و یکیشون دقیقاً 520 سال پیش آیه گذاری شد. So, interestingly, every Bible will divide up exactly the same as every other one. ولی این خیلی مهمه که هر کتاب مقدس به هر زبانی که نوشته شده با همون محتوا و با همون موضوع فقط. And it's very convenient because I can say, I don't know, Ibranian, Boba, Yozda, Hayi, Panj, and it will be the same for everybody. و این خب خوبیش اینه که در واقع یک اتحادی رو اروپا میکنه. چرا که میگه مثلا من اگر بگم ابرانیان باب 5 دیگه همه میدونن کجاست و میرن ابرانیان رو باز میکنن باب 5 نگاه میکنن صفحش رو و پیدا میکنن. Right, well the Bible then divides into two bits. همونطور که میدونیم کتاب مقدس اول به دو بخش تقسیم میشه. So there's the first part is called the Old Testament. دو بخشی که بخش اولش عهد عتیق نام داره And that's got 39 books in it. که 39 کتابه. این هم سوال مصاحبت Those books were written before the time of Jesus. این کتاب ها در واقع قبل از تولد عیسی مسیح نوشته شدن. So that was finished about 420 years before Jesus was born. آخرین کتابی که در عهد عتیق بوده حدود 420 سال قبل از میلاد مسیح نوشته شده. And the language. And that's right. Well, that's written in Hebrew. زبانش هم که میگیم بازم سوال در عهد عتیق به زبان عبری نوشته شده. But there are some parts of it written in Aramaic. چند تا قسمت داریم به زبان آرامی. فکر میکنم توی امثال باشن و توی مزامیر که به زبان آرامی هم. پس اول شد عبری، چند جاش آرامی. Most of Psalms is written in Hebrew. گفتم مزامیر مثلا But part of the book of Daniel Yeah. and the book of Nehemiah are written in Aramaic. نهمیان در واقع به آرامی نوشته شد و دانیال The oldest part of it was written about 1,400 years before the time of Jesus. The beginning of that. The oldest books in the Old Testament are written about 1,400 years before the time of Jesus. About 1,400 starting to 400. Starting about 1,400 BC, that's when they were written. It talks about things that happened before از that. 1400 سال قبل از میلاد مسیح شروع شده این کتاب نوشتنش تا همونطوری گفتم 420 سال مونده به میلاد مسیح. And the last one was written about 420 years before Jesus. And it divides in the. If you have a Jewish Bible, the books are in a different order from the books in a Christian Bible. کتابی که ما الان به عنوان مسیحی‌ها در دست داریم محتوای عهد عتیق همون کتاب تورات یهودی‌ها میشه ولی تقسیم بندی کتاب یهودی‌ها با مال ما فرق میکنه. So they are exactly the same books. They're just the order that they're put is a different order. همونجور که بهتون گفتم همون کتاب هاست و همون متن کاملا منتهاش تقسیم بندی که ما داریم و کتاب یهودی‌ها یا همون تورات داره یه مقدار متفاوته. So in a Christian Bible, first of all there are 5 books which are the Law of Moses, Torah. So at first say that's how many is In a Christian Bible there's 39 books in the Old Testament. No, how many parts? 4. There's 4, right? And then Yes, four. four parts. ما توی مسیحی‌ها 4 قسمته عهد عتیق. And for Jewish people too. And for Jewish it's in 3 parts. ولی برای یهودی‌ها 3 قسمت. So in a Christian Bible it's the Law of Moses, first 5 books. اولین بخش از اون 4 قسمتی که ما الان داریم کتاب‌های موسی و در واقع درباره شریعت موسی. And then there are books of history. بعد کتاب‌های تاریخی هستن. And then there are books of poetry and wisdom. بعد در واقع همون مزامیر و قصیده ها و شعرها هستن.
And then there are the prophets at the end. و بعد پیامبرانی هستن که نبوت میکنن در انتها. این شد 4 بخش کتاب عهد عتیق. پیدایش جزء موسی بود. آره 5 کتاب اول. اول که 5 کتاب اول بخش اوله. Can you say the 5 names? The first 5 books. I can. I have a این nice 5 تا در a واقع nice list. I can بخش say they're really اوله. dead easy, but they're. You want to say it in Farsi? I'll say if I say it in Farsi if I look. بعد همونطور که گفت دومی هم در واقع So they're Pedaesh, Khuruj, Bavian, Adad, and Tazni. it is the first. The second Second Khuruj. گفتیم دومی درباره تاریخ، سومی درباره Bavian. قصیده ها و شعرها، چهارمی هم پیامبرانی هم که هر کدومشون یک کتاب داره. And Adad is Numbers. That's the 4th one. And Tazni. تسنیه. That's Deuteronomy. Lord again. But Yeah, but in Jewish, so it's 3 parts. in Jewish, those those is that the first part of the Jewish Bible is exactly the same. Yeah, but But what happens is the history books and the prophets go together as که one. کتابای یهودی ها همینه، منتهاش اون پیامبران رو در واقع بحث تاریخیش یکیه، دوتاشو یکی کرد. And the writings are the last bit in the Jewish Bible, so the Mazamir and so on. But they aren't in the same order. So it's Mazamir is first, whereas for a Christian Bible it's Ayub that's first in that. یک جاهاشون هم حالا البته یکی دو جا میگه مثلا مزامیر و ایوب اینا رو تغییر دادن ولی متن همون متن. And then just to add to the interest, there's 2 historical books at the end of the writings in the Jewish Bible. So Tavarich is different from the Pedaesh ones. Sorry, Pedaesh from. دو تاش آخری هم جا برشی. اینجور که میگه ولی متن همون نشده، فقط کتاب ها جاشون عوض شده و 3 بخش به جای 4 بخش. Okay. So that's the difference in them. Yes. So in the New Testament also divides into sections. عهد جدید هم باز تقسیم میشه به چند بخش. So there's the first 4 books are called the Gospels, the Injil. همونطور که میدونید اناجیل یا 4 انجیل بخش اول عهد جدیده. And they're the record of the life of Jesus up to the point where he ascended to heaven. اناجیل یا 4 انجیل ثبت همه کارهای عیسی مسیح بوده تا وقتی که به آسمان ها صعود کرد. And that's followed by another book, Acts of the Apostles, Amal Rasulan. از زندگی عیسی مسیح اینو کامل بهتون میگم، از تولدش پس اون اناجیل شده تا در واقع رستاخیزش و رفتنش به آسمون ها. دومین بخش کتاب همون اعمال رسولانه که And that tells us what Jesus' followers did for the next 30 or so years after the resurrection. که همون جوری که از اسمش معلومه اعمال رسولان، کارهای رسولان و اون حواریون و نزدیکان عیسی مسیح رو در 30 سال بعد از رفتن عیسی مسیح توضیح میده. And then during that period they wrote some letters, these followers, and those are the next section. بخش سوم نامه ها هست، نامه هایی که داریم. So the letters deal with problems that arose in the church, but they're problems that still arise in the church today. نامه ها در واقع به کلیساهای تازه تأسیس قرن اول میلادی نوشته می شده که در مورد مشکلاتشون یا یک سری کارشون، ولی میگه هنوز امروز هم در واقع صدق میکنه در کلیساها این حرفایی که تو این نامه هست. And then the last book of the Bible is the Revelation. آخرین بخش در واقع عهد جدید و کل کتاب مقدس هم که میدونید مکاشفه است. And that's a picture of the history of the world to come. میگه تصویری از در واقع آینده‌ای که قراره بیاد. But it's written in code. ولی خیلی سخت نوشته شده با کدبندی، یعنی آسون نیست فهمیدنش. So it reads like a story about fantastic animals and
strange things going on. یه جورایی سمبولیک هم نوشته شده و می‌بینید مثلا یه حیوانات عجیب غریبی که اصلا تا حالا وجود نداشته و ندیدیم ازشون صحبت اومده. But the animals represent nations and the ولی وقتی که کدگشایی That's how it بشه و در goes. طریق کتاب دانیال هم کدگشایی میشه میفهمیم که این حیوانات نشون دهنده مثلا یه چیزی یعنی یک ملتی یعنی یک قومی هست. yeah, and you just said what I was going to say next. ساری That's all right, never mind. بخش مال عهد عتیق عهد جدید دومی اعمال رسولانه سومی نامه ها چهارمی مکاشفه رسولان بعد از 4 تا انجیل کتاب بعدی میشه اعمال رسولانه. So the New Testament, the first bits of it were written. Well, the first book to be written is Galatians, Galatian. اولین کتاب عهد جدید غلاطیانه در واقع. The first book of New That's the first book of the New Testament to be written down. It's not the first one in the order it is in your Bible. اون چیزی که لیستی که میبینید اون ترتیبش ربطی به سال نوشتنش نداره و کاملا متفاوته سال نوشتن این کتاب‌های عهد جدید نسبت به اون فهرستی که ما داریم توی کتاب. So that was written in 48 AD. So that's 18 years after the resurrection. 48 AD yeah? Yes, so it's 18 years after the resurrection. در واقع سال 48 بعد از میلاد نوشته شده این کتاب غلاطیان که اولین کتاب بوده توی عهد جدید. And the last books are probably the Gospel of John and the letters that go with it. And they're written before 70 AD. آخریش هم انجیل یوحنا و نامه یوحناست که در حدود 70 بعد از میلاد نوشته شده. So how many years is So it? it's the New Testament's completed before in less than 40 years after the resurrection. No, in how period? How many years is written? Well, how long is it from the first to the last? From 48 to 70. Well, probably 66 is the beginning of it all. So حدود 66 سال طول کشیده پس این که این کتاب 40. نوشته شده دیگه. It's over And all is, a matter of 18 years, isn't it? Really? But all is written after the resurrection. Yeah? All after the resurrection. همه بعد از دستافته شده. It reports things that happened before that. People saw them, and initially they just told people. مثلا میگه انجیل اولش که 4 انجیل میبینیم داره درباره تولد عیسی مسیح میگه ولی خب مردم اینا رو دیدن ولی بعد از اینکه عیسی مسیح 33 ساله شده و بعد رفته به آسمان ها بعد از اون نوشته شده ولی اتفاقا ممکنه از قبل از تولدش هم باشه. And then when the eyewitnesses were getting a bit older, they wrote down what they were saying so that other people could read it. چون کسایی که نوشتنش خودشون حضور داشتن و بودن و چیزایی که دیدن و مثلا پیر شدن نوشتن اینجوری. And language The language written in Greek. یه سال دیگه مصاحبه هم که هست میگه به چه زبونی نوشته شده کتاب عهد جدید؟ یونانی. Greek for the New Testament, Hebrew for the Old Testament. نه حالا کتاب رو داریم میگیم. Now, the important thing about it though is it's written by people who had been there and seen what was going on. یه نکته خیلی مهم در عهد جدید اینه که هر چی که نوشته شده طرف به چشم دیده و حضور داشته و وجود داشته خودش تو اون قضیه. So if you go to the second letter of Peter, Dovon Petros, صبر کنید پیدا کنم نامه 1602 chapter 1, باب 1, verse 20 yeah verse 16. 16 1601 It's page 1594. So verse 16 and We're going to read just verse 16 first of all. 2 Peter chapter 1 verse 16. And we'll go on then to verse 20 after that, but we'll start off. باب 1
آیه 16. زیرا آنگاه که ظهور پرقدرت سرورمان عیسی مسیح را به شما اعلام می‌کردیم از پی افسانه‌هایی که زیرکانه ابداع شده باشند نرفته بودیم بلکه کبریای او را به چشم دیده بودیم. So the point that Peter is making is that the apostles who wrote the letters and the gospels saw what they were writing about. پس می‌بینیم اون انتهای آیه داره میگه بلکه کبریای او را به چشم دیده بودیم. پولس داره میگه هر اتفاقی که اینجا نوشتیم رو به چشم دیدیم. And again, if you read through the New Testament, every few pages you'll reach something else where it mentions that این they فقط saw it. یه مثال بود ولی هر جای عهد جدید رو ببینین در واقع می‌بینید که اونایی که نویسنده بارها اقرار کردن که ما بودیم و خودمون اینو دیدیم. But there's another point about it which comes in verses 20 and 21. یه آیه خیلی مهمم داره، دو تا آیه در واقع که آخرین آیات باب 1 آیه 20 و 21 بخون کوروش. قبل از هر چیز بدانید که هیچ وحی کتب مقدس زایده تفسیر خود نبی نیست، زیرا وحی هیچگاه به اراده انسان آورده نشد بلکه آدمیان تحت نفوذ روح القدس از جانب خدا سخن گفتند. So they also had the authority of God behind them. پس می‌بینیم این کتابی که در دست داریم در واقع به اراده خداوند نوشته شده. God made them write what they wrote. و خدا در واقع همونجور که تو این آیات خوندیم وحی کرده به کسی که می‌نوشته که چی بنویسه در واقع. So he showed them things, he supplied them with words to write and so on. و در سرتاسر این کتاب می‌بینیم که یا مثلا توی خواب صحبت می‌کنه یا وحی میشه بهش یا فرشته‌ای رو می‌فرسته یا به هر طریق حضور خداوند و اراده خداوند پشت قضیه بوده. The thing is that they were it says they were carried along by the Holy Spirit. They were pushed in the direction of what they were to write. و آخرش هم می‌بینیم میگه تحت نفوذ روح القدس از جانب خدا سخن می‌گفتن. So that's the Apostle Peter, one of the companions of Jesus, who's writing that. پس پتروس یکی در واقع این حرفا که پتروس زد در واقع یکی از کسایی بوده که خیلی نزدیک بوده به عیسی مسیح و کتاباش هم هست. Now, second passage in 2 Timothy, دوم تیموتائوس. یه جای دیگه هم بریم با هم ببینیم دوم تیموتائوس باب 3 صفحه آیه 1562. 14 تو 17. So what is it? 16 و 17. 17. 14. Well, it's 14. It's 17. 14 is 14 is 14. 14. Start at 14 and go to 17. باب 3 صفحه 1562 دوم تیموتائوس. So which verses you Start actually 14 to 17. 14 تا 17 رو یکی دیگه که نخونده بخونه اما اگه تو در دوست آنچه داره. آموخته و بدان ایمان آورده ای پایدار باش، چرا که میدانی آنها را از چه کسان فرا گرفته ای و چگونه از کودکی کتب مقدس را دانسته ای که میتواند تو را حکمت آموزد برای نجاتی که از راه ایمان به مسیح عیسی است. تمامی کتب مقدس الهام خداست و برای تعلیم و تعدیل و اصلاح و تربیت در پارسایی سودمند است تا مرد خدا به کمال برای هر کار نیکو تجهیز گردد. So it describes the Bible as being breathed out by God. پس اینجا داریم میبینیم در واقع کتاب مقدس شاید نفس خداوند و اراده خداوند اسم بذاریم روش. And in the New Testament, this idea of breath, it's ruh, it's the same idea. So if the Spirit of God is in it, that's what it's saying. و منظورش در واقع همون روح القدس و روح خداونده که داره میگه همراه بوده با کسی که این کتاب رو نوشت. And so the point about the Bible is that every word of it was written by a prophet. و خیلی مهمه که درباره این کتاب بدونیم هر کلامی که توسط یک پیامبر نوشته شده So it was actually a prophet who either held the pen or sometimes dictated it to somebody else who wrote it down for him. این پیامبرا خودشون مثلا نوشتن یا نشستن میشه کسی رو گفتن براشون نوشته این کتابو. But the words come from
a prophet. Now that is the only book in the world that can say that. میگه تنها کتابیه که ادعا میکنه که اینی که نوشته شده توسط پیامبر بوده و از طرف خدا بوده. تنها کتابی که میتونه بگه ذهن بشر نیست و از طرف خداوند نوشته شده این کتاب. Even the Quran can't make that claim. همونجور که میدونین قرآن هیچ وقت نمیتونه مثلا نسبت به پیشینه که دارید هم مسلمون بودید این ادعا رو بکنه. چرا؟ Because it was written down after Muhammad died, and if he was the last prophet, then it couldn't have been written by a prophet. چرا که بعد از مرگ محمد تازه شروع کردن و قرآن رو در واقع جمع‌آوری کردن و نوشتن و توسط افراد دیگه‌ای هم نوشته شده بود نه خود محمد. So the Quran wasn't written by a prophet. پس قرآن نوشته دست انبیا یا پیامبر نبود. But the Bible was. ولی کتاب مقدس هست. So now we that's a big claim. میگه این ادعای جنجالی و خیلی بزرگیه و ادعای کوچیکی نیست. So we need some evidence to support that. باید اگر کسی این ادعا رو میکنه حتما یه سری اسناد و مدارک هم داشته باشه که داله بر قضیه باشه. So there are quite a lot of interesting bits of evidence we can quote. میگه یک چیز خلاصه از در واقع این مدارک و اسناد بخوام بهتون بگم. So for example, if we go to the Gospel of John, مثلا انجیل یوحنا and chapter 5, I think it is. Panj. 1385. It's going to be hard to show everybody. I must get this printed on a really big piece of paper sometime. باب 5 Bob Panj A2. چه صفحه شد؟ 1385. you have a picture of that. I have a picture, it's only on this little tiny screen. Okay, they can pass it there. They can pass it around, yes. یکی بخونه که نخونده دوست داره بخونه. در اورشلیم در کنار 12 گوسفند دروازه گوسفند حوضی است که در زبان عبرانیان آن را بیت حسدا گویند و 5 ایوان دارد. Right, so that describes a building in Jerusalem at the time of Jesus. این در واقع یک عمارتی بوده در زمان عیسی مسیح در اورشلیم. 40 years later, Jerusalem was attacked by the Romans, and they broke in, and the whole city was destroyed. همونطور که میدونین 40 سال بعد طبق تاریخ رومیا حمله میکنن به اورشلیم و همشو نابود میکنن و ویران میکنن. And this pair of pools called Bethesda was destroyed at that time. و این چیزی که اینجا وجود داشته 40 سال بعد و از سر حمله رومیا نابود میشه. But the archaeologists have dug up the area. ولی باستان شناسان دیگه انقدر پیشرفت کردن که تونستن حفاری کنن و پیدا کنن اینو. And that's a reconstruction. این نمونه بازسازی شده است که بر طبق چیزهایی که باستان شناسا کشف کردن در زمین. So it's got its 5. It says there are 5 porticos, might say arcades, or. همونجور که خوندیم با هم 5 تا ایوان So داشته. there they are. 1, 2, 3, 4, 5, 5 porticos. این همون 5 ایوانیه که داره میگه. And it's just as it was described in the Gospels. و این چیزی که دقیقاً تو کتاب مقدس بهش اشاره شده و باستان شناسا تونستن بقایاشو کشف بکنن. And there are plenty of other places like that where the Gospels describe, or the Bible describes صدها something. چیز مثل این یه چیز هست توی کتاب مقدس که درباره یه چیزی صحبت شده و بعداً اومدن کشفش کردن. Which might be then destroyed. حتی با وجود این جنگ ها و ویرانی ها و اینا. But it leaves traces in the ground. The archaeologists can find the دیگه traces. انقدر پیشرفت کرده علم که باستان شناسا میتونن تخمین بزنن اون سنگی که بوده از چه عمارتی بوده و مال چه سالی بوده. So
the fact that the Bible matches what the archaeologists find in the ground. پس بذارید اینطوری بهتون بگم کتاب مقدس حرفاش با کشف بقایای در واقع باستانشناسا مطابقت داره. It shows that what we've got's accurate. If they were making it up, they would have made mistakes in describing the areas that things are supposed to have مطمئن happened. باشین انقدر آدم بیکار بوده که برای اینکه اثبات کنه که مثلا این کتاب درست نیست یا غلطه رفته گشته چیزی برخلاف این پیدا کنه ولی هیچ باستانشناسی نتونسته برخلافش چیزی پیدا کنه. Let's think of another kind of evidence. یه جای دیگه هم میگه بهتون نشون بدم به عنوان مثلا سند. So if we go to John chapter 6. این باب بعدی همین انجیل یوحنا. And this is called the feeding of the 5,000. همونجوری که میدونین این غذا دادن به 5,000 در واقع نفره یکی از معجزه‌های بزرگ عیسی مسیح. Let's see if I can find several. I know what you want to say. You want to mention the grass, yeah? That's it, yes. What I've got to do is to find the حالا تا chapter پیدا in, کنه من بهتون بگم میخواد در واقع در فصل سال بهتون نشون بده که در اون فصل سال فقط اونجا میتونست اون سبزه رو داشته باشه. حالا آیه‌ش رو پیدا میکنه من جلو بهتون گفتم verse 10 برده پیداش کنم. Yeah, I found it in John. Yeah, verse 10. Yeah, it's آیه 10 باب 6 yeah, well, John 10 will do it. If you look in, John chapter 6 verse 10 mentions grass. آره یکی بخونه. عیسی بخونه. عیسی این علما اختلاف که نخونده با. عیسی گفت مردم را بنشانید در آنجا سبزه بسیار بود پس ایشان که نزدیک 5,000 مرد بودن نشستند. So there's plenty of grass. حالا ببینیم این قضیه سبزه چی بوده. And it's mentioned by Matthew, it's mentioned by Mark when they talk about the same. این سبزه طرف به چشش دیده هم مرقس هم متی اینو به چششون دیدن برای همین توی انجیلاشون حتما اینو بهش اشاره کردن مستقیما. So Matthew was a disciple of Jesus, he was there. همونجوری که میدونیم متی در واقع همون توما یا حواری عیسی مسیح بوده که خودش اونجا بوده. Mark writes down the gospel for Peter. مرقس در واقع پتروسش میگفته بنویس ملا و قلم خوبی بوده و مینوشته دستخط خوبی داشته یا علم نگارشی داشته. And Peter was also there and he remembers the که grass. میدونیم پتروس هم جزء حواریون عیسی مسیح بوده و که به چشش دیده این سبزه رو. Luke wasn't there. لوقا اونجا حاضر نبوده تو اون روز اون جمع. Luke writes down accounts from several other different people. از چند نفر پرسیده که اونجا حاضر بودن و نوشته. So he wasn't there, he doesn't remember the grass. اصلا همین چون خودش اونجا نبوده یادش نبوده این سبزه و اشاره نکرده بهش توی که چون میدونید که خیلی چیزا ببینید یوحنا، متی، مرقس، لوقا خیلی از چیزا توی 4 تا انجیل تکرار میشه. منتهاش نوع نوشتنش فرق میکنه. So that's interesting in its own right, but the thing is when is there grass on the ground? مهم اینه که حالا ببینیم از طریق جغرافیایی و فصلی کی باید روی زمین یا مثلا صحرا سبزه باشه. It's not just grass, it's green grass, yes. It's سبزه‌ای که سبز باشه یعنی همونجا علف هرز منظورش نبوده. and you'll know because you come from a lot further south than here that the grass goes brown in the summer and dies. همونجور که میدونیم ما از یک کشور 4 فصلی به نام ایران اومدیم که میدونیم سبزه توی بهار در واقع توی تابستون خوبه سبزه ولی وقتی دیگه رسید به پاییز زرد میشه و پژمرده میشه و بیچاره میشه میره دیگه توی زمستون هیچی ازش نمیمونه. Doesn't usually do that in Britain, but it does all over the Middle East. انگلیس رو نگاه نکنید اینجا رو دیوارشون هم اگر میبینید سبزه در میاد و خودت هم اگر یه روز 2 روز بمونی اینجا تکون نخوری سبزه میشه. و اصلا این قضیه در مورد انگلستان صدق نمیکنه همونجور که میبینید خودرو از همه جاش سبزه در میاد. But in the area where Jesus lived,
It didn't grow in the winter because it was too just not the growing season for grass. ولی جایی که عیسی مسیح بوده نزدیک همین خاورمیانه و ماها بوده و اونجا 4 فصل بوده و دقیقا زمان رفتن عیسی مسیح به اونجا. And late on in the spring it would go brown and it would die and it would stay dead for the rest of the year. So how many years is just 3? So you've got 2 or 3 months when there's grass, yeah. میگه این سبزیه در واقع اون سبزه ها روی اون بخش از اورشلیم یا اون قسمت جغرافیایی طبق چیزی که هنوز هم هست و قبلا هم بوده 3 ماه سبزه و 9 ماه دیگه سال یا مثلا زرد میشه یا دیگه خشک میشه و با قول معروف جونی نداره. اون سبزیش فقط برای 3 ماه تقریبا. So that's the time around the Jewish feast of Passover. این زمان دقیقاً زمانیه که عید بزرگ یهودیه که عید پسح بوده اتفاق میفته. And if you read in John chapter 6 and verse 4, آیه 4 همین باب 6 یوحنا این قضیه رو به ما میگه. میگه عید پسح یهود نزدیک بود. so it's just the right time of the year for there to be grass on پس the اگر ground. اینا رو بذاریم کنار هم میبینیم آره از لحاظ تقویمی که هنوز هم وجود داره در اون زمان عید پسح که عید بزرگ در واقع یهودیا بوده همزمان با همون سبزه‌ای بوده که مرقس و خدمت عرض کنم متی و اینا دیدن به چششون و اشاره کردن بهش که روی سبزه ها نشستن، یعنی همون زمانی بوده که باید سبز می بوده. And it's characteristic thing that in the New Testament, when the Bible in general, you get these little tiny details. میگه این در جای کتاب مقدس خصوصا عهد جدید وجود داره که این دیتیلزی که داخل برخی از آیات هست. So you get insignificant things you wouldn't notice were part of the main narrative. همه رو میتونید منطبق بکنید با واقعیت و از لحاظ علمی میخواد بگه منظورش اینه که ثابت شدن. And they don't make any difference at all to the story. و علاوه بر این که از لحاظ تاریخی همش حقانیت داره. But if you put them together with other details from other accounts of the same event, you find that they match. و این کتاب جوریه که شما هر اطلاعاتی از داخل اینو بخواید ببرین با جای دیگه بررسی کنید از لحاظ تاریخی از لحاظ نوشتهایی که وجود داره همش مچه، همش مطابقت میکنن. And it'd be very difficult to, if you were making it up, it'd be very difficult to get that to work. و این خیلی در واقع میگه سخته در مورد این قضیه که هیچ چیزیش اشتباه نیست و خطایی نداره. Especially as the accounts are written by different people who might be hundreds of kilometers apart and can't talk to each other. با وجودی که این کتاب مثلا توسط افرادی مثلا نوشته شده که میلیون ها شاید متر یا به قول خودمون هزاران مایل با هم فاصله داشتن، یکیش مثلا سمت پرژیا بوده، یکی اورشلیم بوده، یکی مثلا شمال بوده، یکی جنوب بوده و اصلا شاید خیلیشون هم دیگر هم نمیشناختن، اصلا با هم صحبت هم نکرده بودن. Well, the mobile phone coverage was very poor in those days. موقع خوشبختانه یا متاسفانه هنوز این اینترنت و موبایل این چیزا نبود که بتونه زنگ بزنه این پیامبر با اون که هماهنگ کنه که چی بگن چی نگن. The fact that you get these little details that correspond is evidence of very great accuracy in the recording of what the Bible talks about. خیلی مهمه که همه باستان شناسان، زمین شناسان و تاریخ شناسان تایید میکنن همه اتفاقات سراسر کتاب مقدس رو. Now, for me, another bit, much more important bit of evidence is the idea that the message stays the same throughout the Bible. میگه برای من به طور شخصا خیلی مهمه که مطمئن باشم مثلا این چیزی که نوشته شده دقیقاً همون پیامیه که باید بفهمم از کتاب مقدس. So the Bible's written in 3 different languages. همونجور که بهتون گفتم کتاب مقدس در 3 زبان مختلف نگاشته شده. And the earliest bits were written nearly 1,500 years before the last bits. و اولیش بین اولی و آخری 1500 سال در واقع زمان بوده توی این نوشته ها. And it's written by more than 40 different writers. بیش از 40 نویسنده مختلف داشته این کتاب. So they couldn't have talked to each other because they lived at different times anyway. و به هیچ وجه امکان نداشته که اینا با هم حرف بزنن، چون اولش که هر کدومش یه سالی زندگی کرده و با هم نبودن. دومش همون که گفتم
اینترنت و موبایل و چت و این داستانا هنوز نبوده. Well, they lived at different times. Even if you could have gotten together, they didn't all speak the same language. و میگه حتی اگر همدیگر هم میدیدن شاید زبون همدیگر رو نمیفهمیدن، چون یه زبون حرف نمیزدن دیگه. So getting them to write a book which has only one message is very difficult. میگه که همه اینها رو میخوام بهتون بگم که این پیام در واقع بدونید که یه پیام داره به ما میده کل کتاب، ولی توسط 40 تا آدم مختلف نوشته شده، در زمانهای مختلف نوشته شده. So we know that people who are writing on these subjects had all sorts of different ideas because we've got other writings from times of the Bible. و میدونیم به هر حال اون نویسنده نوع نگارشش و طرز فکرش هم در واقع باید متفاوت باشه. هیچ دو نفری مثل هم نیستن دیگه، همه انسان‌ها با هم تفاوت دارن. So we've got one mind behind the Bible. ولی نکته مهمی که بهش میخواد اشاره کنه اینه که همه این افراد مختلف، زبون‌های مختلف، جاهای مختلف نویسنده، همشون یک فکر بودن برای نوشتن این کتاب و یک چیز رو میخواستن بگن. It's a mind that doesn't change over thousands of years. در واقع این متد اصلی و اینجوری بهتون بگم دکتراین کتاب مقدس تو این 1500 سال یه وجه این ور اون ور نشده و از اول کتاب تا آخر کتاب یه حرف رو داره میزنه و یک موضوع رو داره بیان میکنه. And there's no human being who could do that. فکر نمی‌کنم انسانی وجود داشته باشه که بتونه همچین کارو بکنه. 1500 سال بیش از 40 تا نویسنده که هیچ کدوم هم دیگر هم ندیدن یه حرف بزنن، فقط کار خدا میتونه باشه میخواد بگه. So the only person left that could be behind it is God. You said that already. Yeah. گفتم فقط خدا میتونه این کار رو بکنه. So to me that's a very powerful piece of evidence. میگه پس این خیلی مهمه برای من به شخصه که یه مدرکی داشته باشم به عنوانی که آقا این کتاب چرا کتاب مقدسه و کتاب خداست، چون اول تا آخرش با این که توسط افراد مختلف و سالهای مختلف نوشته شده هیچیش با اون ورش مغایرتی نداره و همش همدیگه رو تایید میکنه و یه دکتراین داره. Another bit of evidence is that the Bible talks about things that were in the future when it was written down. یکی دیگه از دلایلی که ما باید استناد بکنیم به کتاب مقدس که از طرف خدا اینه که پیشگویی ها و نبوت هایی بوده که در کتاب هست. So if we go to, well, there are two parallel ones. Let's go to Mark chapter 13. دو جا رو میخواد نشون بده در مورد این پیشگویی ها و نبوت ها. یکیش مرقس باب 13 says no. chapter 13 Mark chapter 13, yeah. And verse 1. یکی که دوست داره بخونه صداش قشنگه، نخونده بخونه. آیه 1 بفهم. So we've got another little bit of archaeology there. میگه بازم میخوایم از باستانشناسی براتون مدرک بیاریم. And at the time of Jesus there was a temple in Jerusalem. در زمان عیسی مسیح و اونجایی که داشتین صحبت میکردی یه معبدی بوده در اورشلیم که and that's a picture of it. این نمونه بازسازی شده اون معبدیه که اونجا عیسی مسیح داشته بهش اشاره میکرده. That's an archaeologist's reconstruction of what the temple looked like. همونجوری که گفتم این نمونه بازسازی شده باستانشناسان از بقایای باقی مونده از اون بنا. And we're going to look at a photograph of just what happens is that the temple was built up on there's a hill. نکته که خیلی مهمه اینه که بالای یه تپه و در واقع بالای کوهی معبد بنا شده بود. And they built a platform around it so that it will be level at the top. در واقع خیلی بالای بلندی مثلا تصور بکنید پایینش کوه یا معبده و اون
بالای اون این معبد رو درست کردن. So that's the platform around there, if you can see it. این پلتفرم‌های دورش هم داره نشونتون میده چیزایی که بودن. And the temple is up on top. و اون وسط اون معبد اون وسطیه، اینه این کوچیکه که اون وسطه که محصور شده توسط در واقع دیوار. So if we go to Mark chapter 1, sorry, Mark chapter 1, Mark chapter 13 verse 1. We read it. He talks about what enormous stones. Verse 2 says that. Sorry, I got the wrong verse. Mark 13, yeah, verse Mark 1. 13, verse Look, 2. teacher, what wonderful stones and what wonderful buildings. Yeah. Is that in verse 2 in that? It's in verse 1. No, it's verse 1, but verse 2 right. saying about well, about it being destroyed, yeah. but let's look at the stones first, the archaeology. میگه اول ببینید این آیه 2 که الان می‌خوایم بخونیم که گفته سنگی بر سنگ دیگر باقی نخوانده بود، این سنگ‌ها منظورش چی بوده؟ این سنگ‌هایی که کشف کرده در واقع اونجا آقای باستانشناس و این عکساشه دیگه. You can see there's a woman standing and she's a very tall woman. It's Margaret Hardy. It's یه زنه قد بلند تازه اونجا هست که وایساده، ولی معلومه که چقدر بزرگ اون سنگ نسبت به قد اون. She's nearly as tall as me. میگه اون هم تقریبا هم قد منه، اون زنی که اونجا شما می‌بینید و من نمی‌بینم. And you can see these enormous stones. و می‌بینید که چقدر متفاوته نسبت به اون سنگ اندازش. So you want to read verse 2 as well? Well, yes, verse 2 then, yeah. حالا یه دوش هم بخونه یکی. اما عیسی به او فرمود همه این بناهای بزرگ را می‌بینی؟ بدان که سنگی بر سنگ دیگر باقی نخواهند ماند، بلکه همه فرو خواهند ریخت. So Jesus predicts that it will be completely destroyed. پس اینجا عیسی مسیح داره نبوت میکنه و میگه همه این بنایی که داری میبینی کنار بناهای بودن دیگه، که بهش میگه استاد ببین گرچقدر قشنگه، من میگه این همش نابود میشه. Now the stones you're looking at in that picture, they're just the platform that the temple was built on. سنگایی که میبینین در واقع، حالا دوستانی که بالا مربی یه مقدار سررشته از بنایی دارن، اون پی زیر چیز درست میکنن، ساختمونی که درست میکنن یه پی میریزن، شالوده‌ای میریزن، بعد روش ساختمون میسازن. دیگه این سنگا همون پیه در واقع اون بنایی که باقی مونده. And the ones on the top were even bigger and better stones. میگه اینا تازه سنگ‌های کفش بوده و سنگ‌هایی که بالاتر بودن بزرگتر هم بودن که دیگه کلا نابود شدن و چیزی ازشون نموند. Now the prediction is that it would be completely destroyed, so there wasn't one stone left on another even. و اینجوری که عیسی مسیح داره میگه آقا باید سنگی بر سنگ دیگر باقی نخواهد ماند، یعنی دیگه کلا نابود بشه و اون سنگ‌ها هم نباشن. That's very very rare. و این اتفاق میفته. Usually there's something left. That's how the archaeologists can find it. و باستانشناسان تونستن در واقع چیزی که باقی مونده از اون رو کشف بکنن. But in the case of the temple in Jerusalem, absolutely nothing is left. ولی این معبدی که بالای این سنگ ها درست شده هیچ چیشو پیدا نکردن. حالا میگه چرا؟ Well, all you can see is places where the rock was leveled, so they put a stone on it. The stone wouldn't rock; it would be straight. So what's the reason you want to say? Say again. What's the reason that there is no stone? What happened was that the stones were covered in gold. همونجور که دوستامون هم پیش گفت، دکتر جان میگه که این پای چیزایی که توی شالوده و پایش ریخته بودن سنگای معمولی بودن، ولی سنگای خود معبد خداوند بوده دیگه، همه رو از طلا در واقع کاور کرده بودن و پوشیده بودن. و وقتی که روم حمله میکنه به اونجا، in 70 AD the Romans came and they destroyed it and the temple was burned. It was full of olive oil. It burned very hot. ارتش روم در سال 70 در واقع بعد از میلاد، همون کاری که اسکندر مقدونی با تخت جمشید کرد و آتیشش زد، اینجا رو هم آتیش میزنه ارتش روم وقتی که حمله میکنه به این معبد. And the gold melted and ran down between the stones. وقتی آتیشش میزنه دلیل داشتن، به خاطر اینکه این طلاها آب میشده از روی این سنگ ها و ذوب میشده و میریخته پایین. And then the city was destroyed. The people who walked past
couldn't believe there had actually been a city there. It was completely destroyed. میگه شهر انقدر ویران شده بود که بعدا اگر کسی میدیدش باورش نمیشه که قبلا اینجا یه شهر خیلی خوب و بزرگی بود. But the Roman 10th Legion camped there. ولی خب برای یه مدتی تازه داشتن غنایم جمع میکردن دیگه، این رومیایی که حمله کردن اونجا رو گرفته بودن. So you got a lot of soldiers with nothing to do. و دیگه اونجا به قول معروف تلف شده بودن، مونده بودن اونجا، کاری نداشتن، میخوردن میخوابیدن سربازای رومی. Except they could go and look for gold in the stones. تنها کاری که بهشون حال میداد و براشون جالب بود رفتن بین این سنگا و طلا پیدا کردن. And they did that. و این کارو کردن. And they gradually moved all the stones off the platform and threw them down. و برای اینکه از دستشون نره اومدن هر چون سنگا بوده رو برداشتن بردن، هر بین خودشون هر چند تا سرباز یه سنگ اومدن برداشتن و بردن. In the picture there they are at the bottom. همونجور که میبینین این چیزی که الان مونده از اون قضیه. So they were thrown down, and that's how we know that they were really good stones, because we got the stones, they just threw them down off the platform. و اینا دیگه چیزی که مونده و به دردشون هم خورده و سنگ بوده، سنگا رو بالا داشتن، هر چی که طلا بوده در واقع یا دورش طلا بوده رو کشوندن و بردن به کشور خودشون. And you can see how big they are. It's another picture. People standing near them. میگه این سنگایی که گفتی یکی روی اون یکی بند نمیشه، ببین چقدر بزرگ بوده هر کدومشون نسبت به اون آقا. They're nice stones. They're made of marble. The places where there was gold was fastened to them, because that's all gone. و چیزی که عیسی مسیح اینجا پیشگویی کرده گفته که هیچی نمیمونه و نمونده، چرا که سنگا رو هم از حول طلا سربازای رومی هم کشوندن و بردن. But the point about it was that the Gospel of Mark was written down before 55 AD. ولی نکته خیلی مهم اینه که این کتاب مرقس قبل از سال 52 در واقع میلادی نوشته شده، یعنی قبل از این اتفاق. So Jesus said what was going to happen in 30 AD, 40 years before it happened. 40 سال قبل از این اتفاق، پس سال 70 حمله میکنه روم به در واقع اورشلیم و 40 سال قبلش عیسی مسیح اینو پیشگویی یا نبوت میکنه. So it was written down more than 15 years before it happened. میگه حداقل چیزی که بوده 15 سال قبل از اصلا این اتفاق بوده. And it predicts something that's rather unlikely. و یه چیزی بوده که شاید خنده‌دار بوده، اون موقع میگفتن آقا سنگا به این گندگی رو هم نمونه و یه چیز غیر عادی بوده. So Jesus was saying what would happen in the future. ولی خب عیسی مسیح میبینه اتفاقی که قرار در آینده بیفته. And it wasn't just a little bit in the future. If we go to the parallel passage in Luke باب 21 ای 5 و 6 همین قضیه رو داره در یه جای دیگه میبینیم، صفحه 1368 باب 21 نشانهای پایان عصر حاضر. So it's the same prophecy, that's the point. این همون قضیه است و اینجا هم داریم این قضیه رو در آیه 5. And then there's a lot of detail about the destruction of Jerusalem. پس میبینیم این قضیه که اینجا تکرار شده به جز این هم زیاد هست، میگه بقایای چیزهایی که از اون زمان اورشلیم باقی مونده. But I'd like you to have a look at verse 24. آیه 24. همون باب؟ The same chapter, yeah. Same chapter, still in Luke 21. آره اینم یه دونه در واقع نبوت دیگه است. آیه 24 رو یکی بخونه. به دم شمشیر خواهند افتاد و در میان همه قوم‌های دیگر به اسارت برده خواهند شد و اورشلیم لگدمال غیر یهودیان خواهد گشت تا آنگاه که دوران غیر یهودیان تحقق یابد. Right, so it's going to be ruled by Gentiles, by people who weren't Jews. همونجور که می‌بینید این یه نبوت دیگه است توسط عیسی مسیح که داره میگه به اسارت میری توسط غیر یهودیان. But they were going to do this for some period of time
when that time was over, Jews would rule it again. ولی بهش میگه که دوباره بعد از این مدت دوباره برمیگرده به جایی که بودید. And that, of course, is what happened. و این اتفاق میفته بعدا. So the Jews lost control of Jerusalem in 70 AD. همونطور که میدونید در سال 70 بعد از میلاد یهودی هم که گفتم حمله میکنه بهشون روم و از اونجا اصلا کوچشون میدن و میندازنشون بیرون از سرزمین خودشون. And then it was ruled by a whole succession of different kingdoms after that. بعد از اون دیگه هر کی هم اون سرزمین بوده به قول معروف غیر یهودی بوده و پادشاهان غیر یهودی داشتن. But in 1967 it was conquered by Jews again. در سال 1967 دوباره بعد از این همه سال after 1500 years. Yes, that's right. حساب کنید دیگه از سال 70 بعد از میلاد Well, تا nearly 2000 years. 1967 این یهودی ها از سرزمین خودشون 1900 مال years. خودشون نبوده و این چند سال پیش تازه به رسمیت شناختنشون ثبت کردن. الان که دیگه دارن پایتخت میکنن قدس و به قول معروف. People who've been reading the Bible got very excited when they saw that happen because it was something that had been predicted a very long time earlier. میگه و این اتفاق خیلی ها در واقع روش تمرکز کردن و درباره‌اش صحبت کردن. اینی که 1900 خورده سال در واقع قبل این قضیه توسط عیسی مسیح پیشگویی شده. Right, well, the last reason for thinking the Bible is a message from God is the words of Jesus. آخرین چیزی که کتاب مقدس رو ما میگیم کتابی که از طرف خداونده خود عیسی مسیحه. So if we look, well, let's look in Luke first of all. Luke chapter 16. صفحه 1354 verse 31. Luke 16 verse 31. 16. Verse 31. بخونه یکی. ابراهیم به او گفت اگر به موسی و انبیا گوش نسپارند حتی اگر کسی از مردگان زنده شود مجاب نخواهند شد. So he's talking about the Old Testament, Moses and the prophets. میگه داره درباره عهد عتیق صحبت میکنه از موسی و بقیه انبیا میگه. And he's saying the message of that just as good as the message given by me rising from the dead. میگه و در واقع تایید میکنه اون رو عیسی مسیح و میگه این همه پیام‌هایی که در عهد عتیق بوده مال انبیا بوده و مثل اینی که از مرده زنده بشه کسی. So you've got the witness of Jesus to the books of the Old Testament. منظورش اینه که دارید تایید میکنه عیسی مسیح عهد عتیق رو و میگه من کاملا قبولش دارم و خودش اینجا این رو بیان میکنه. It has to be a prediction for the New Testament. It wasn't written at this point. همونطور که میدونید وقتی که عیسی مسیح اینو گفته هنوز عهد جدیدی وجود نداشته چون بعد از رستاخیز بعد از اومدنش و قربانی شدنش نوشته میشه چند سال بعد. But if we go to John, Johanna chapter 14, باب 14. ولی اگه بریم به باب 14 کتاب انجیل یوحنا 14:2 and it's verse 26. آیه 26 رو یکی بخونه. اما آن مدافع یعنی روح القدس که پدر او را به نام من میفرستند او همه چیز را به شما خواهند آموخت و هر آنچه من به شما گفتم به یادتان خواهند آورد. So باب 14 آیه 26 صفحه 14 So Jesus is talking to some of his disciples, well, all of his disciples almost, as he is going to crucifixion. عیسی مسیح اینجا داره با چند تا از حواریونش صحبت میکنه. اونجا که دیگه داره میره یواش یواش به قربانی شدن داره بهشون نصیحت میکنه. He's arrested about 4 hours later. 4 ساعت بعد از اینکه این حرفا رو میزنه به حواریونش دستگیر میشه. 2 or 3 on the eye. So and he's
telling them what's going to happen. 2 or 3 hours or 4 hours. It's probably only about 3 hours before they arrest 3 him. ساعت بعدش میگه قرار بوده دستگیر بشه و داره به قول معروف میگه این حرفا رو به حواریونش. Well, we'll go through the detail of this in the study day in about a couple of weeks. But what he's saying is that the Spirit of God این نکته اینه که تو این آیه داره میگه روح القدس یا روح خدا is going to work with these people خواهد بود با کسایی که به شما منظورش اینه که بعد از من همین کتاب رو می نویسن عهد جدید و روح القدس یا روح الخدا با نویسندگانش خواهد. So it's going to help them to remember what Jesus said. و اونها خواهند نوشت چیزهایی که کمک کنه بگه عیسی مسیح چی گفته. And it will teach them other things that Jesus hadn't said as well. و همه تعالیم و چیزهایی که عیسی مسیح رو یادشون داده رو در واقع ذکر کرده. And the people that he's talking to are the people who wrote the Gospels and who wrote the letters. کسایی که اونجا داشتن حرفشو گوش میکردن همون حواریونش بودن، کسایی که کتاب‌ها رو نوشتن، انجیل‌ها رو و نامه‌ها رو. So again we've got the witness of Jesus that the Bible is a message from God, both the Old and the New Testaments. آخرین چیزی که باید مطمئن بشیم که کتاب مقدس از طرف خدا اینه که خود عیسی مسیح هم این قضیه رو اشاره کرده باشه. Now the last thing about the Bible is actually quite important, and that is that it stands on its own. یک نکته مهم دیگه که خیلی در واقع مهمه برای کتاب مقدس اینه که میگه به هیچ کتابی و به هیچ چیزی وابسته نیست و مستقل کاملا. So when people read the Bible for the first time, they look at the Bible and say, it's full of stories. What's happened? میگه شاید که اول بیاد بخونه میگه خب این کتاب داستانه و یه سری داستانای قدیمی. And there's a reason for that. البته دلیل هست برای این قضیه. You don't just know what Jesus said or what God said. You know what questions were being asked. You know what was going on at the same time. در واقع اینجوری نیست که فقط یه داستانی تعریف شده. شما دقیقاً مثلا وقتی یه چیزی هست که عیسی مسیح صحبت کرده دقیقاً میدونه چه سوالی کردن ازش، گفته چه جوابی داده عیسی مسیح بهشون، چی شده چی نشده. So there's enough there that you can understand it without having to go outside the Bible. منظورش این که نیاز نیست بری به تفسیر و توضیح و کتاب‌های جانبی داشته باشه. انقدر شفاف و کامل درباره یه اتفاقی توضیح داده که نیازی به استفاده از یک منبع خارجی دیگر نداره. So you don't need any tafsir, you don't need any hadith. دیگه نیازی نیست به تفسیر به قول معروف این کتاب یا داشتن احادیثی که در کنارش کمک کنه به فهمش. So the Bible explains itself. It doesn't need human scholars to explain it. پس یادتون باشه کتاب مقدس نیاز نداره که هیچ کس بیاد توضیح بده دربارش یا عوضش بکنه یا تفسیرش بکنه یا کتاب جانبی بغلش بزنه. And I'll give you one last example. یه دونه مثال آخر هم برای این قضیه بهتون بدم. میگه It's a favorite of mine. So if we go to the Gospel of John chapter 4, اگه باب 4 انجیل یوحنا رو با هم ببینیم and there's a discussion with a woman. اینجا داره یه بحثی میره با یه خانمی. So if we start off in John 4 and verse 5. آیه 5 رو یکی بخونه، این داستان عیسی و زن سامری رو. So we پس can. به شهری از سامره به نام سوخار رسید، نزدیک قطع زمینی که یعقوب به پسر خود یوسف داده بود. Right, so we know where it happened. That's the important thing. اینجا این آیه به ما میگه که این قضیه کجا اتفاق افتاده. So Sychar is by the New Testament, it's the name of a place. In the Old Testament, it's called Shechem. میگه این سوخار در واقع یک جاییه. And there, Jesus has a discussion with a woman who is a Samaritan. و اینجا عیسی مسیح چی صحبت میکنه؟ من این وزوز میشه، من اشتباه میکنم. شما هم میشنوید.
the Samaritans lived a life that was not quite Jewish. اینجا این سامری در واقع یهودی نبوده. They had the first 5 books of the Old Testament, but no more of it. He was Jewish or he wasn't, you said? The Samaritans, she was a Samaritan. The Samaritans only had the first 5 books. سامری بوده دیگه. این سامری ها یه ریشه از یه شاخه از یهودی ها هستن، شبیه یهودی ها هستن که 5 کتاب اول تورات رو فقط قبول دارن. And he has a discussion with this woman, and he ends up with the conclusions in verse 24. میگه صحبت میکنه باش، بحث میکنن، میگن تا آیه 24. So it says, well, will someone read it out? یکی که نخونده بخون آیه 24. خدا روح است و پرستندگانش باید او را در روح و راستی بپرستند. Right, yep. Now, it's interesting to try and think why Jesus says those particular words to that particular woman. میگه باید بدونیم چرا عیسی مسیح این حرفهای خاص رو اون روز به اون زن خاص زد. Now, if we go back into the Old Testament to the book of Joshua, اگر بریم به عهد عتیق کتاب یوشع and chapter 24, باب 24 صفحه چنده؟ دارم دنبالش 296 جاشوا and chapter 24 yes. آیه 14 24 26 باب 24 آیه 1 آیه 1 آیه 1 So قبلا جنگ بود واسه خوندم. میدونید که این فعالیتایی که اول گفتم برای عروستم یکیش این روحانی رو دعا کردن و خدمت کردن تو کلیسای دیگه. آنگاه یوشع تمامی قبایل اسرائیل را در شکیم گرد آورد و مشایخ، رؤسا، داوران و صاحب منصبان اسرائیل را فرا خواند و آنان در حضور خدا حاضر شدند. Right, so the place it's taking, when it's happening, is the same place. این جایی که این اتفاق افتاده و اون جایی که اونجا داره صحبت میکنه عیسی مسیح با اون زن سامری یه جا. It's more than 1,400 years earlier, but it's the same place. 1400 سال پیش اینجاست، این باب 24 و بعدش عیسی مسیح بعد از 1400 سال همونجا داره همون قضیه رو میگه. And Joshua gives a long speech to the people in charge of Israel. یوشع میگه داخل این باب در واقع کلی صحبت میکنه برای مردم و قوم اسرائیل. And the end of that really is in verse 14. آخرین چیز مهمش که مهمترین چیزش که در واقع نهفته است تو آیه 14. And he says, well, you want to read it? So, afraid from God, yeah? Yep. یکی بخون آیه 14 رو. پس حال از خداوند بترسید و او را با خلوص و وفاداری عبادت کنید و خدایانی را که پدرانتان در آن سوی رود و در مصر عبادت می‌کردند به دور افکنید و خداوند را عبادت کنید. Right. So, but it starts off, you got to serve God, and then he talks about in from your heart. میگه داره میگه که خدا رو در واقع منظورش از ترس اینه که خالص باشی، از ته قلبت در واقع وفادار باشی و عبادت کنی. And he talks about what could be in truth. I don't know how it translates in the Farsi, but they're two different languages, Hebrew and Greek, but they amount to the same thing. The phrases. Yeah, in Farsi is at the beginning is afraid, but when it continue the verse, it's the true translate, I think. Yeah. میگه منظور از این ترس در واقع همون چیزی که گفتم اون خلوص نیت و اون پاکی نیت و دل انسان نسبت به خدا. But he's talking about wholeheartedly and in truth. That's what he's saying, and it's what Jesus is saying as well.
و عیسی مسیح هم اینو در واقع بعداً همون که خوندیم با هم همینو میگه از ته دل باید باشه و کلام حقیقته. So the message that Jesus is giving is the same that the message that Joshua is giving 1,400 years earlier. پیامی که عیسی مسیح اون روز به اون زن سامری میده همون جایی بودی که همون پیام رو یوشع 1400 سال پیش به یکی دیگه میده. Now the woman in Samaria, the woman that Jesus was talking to, wouldn't know much about the rest of the Old Testament apart from the first 5 books. This is the 6th book. همونطور که بهتون گفتم اون زن سامری چون سامری بوده اطلاعات کامل از تورات نداشته چون 5 تا کتاب داشتن اونو فقط سامریا. But she'd know this one chapter because Joshua left something behind to mark it. ولی خب این قضیه رو به طور خاص میدونست چرا که یوشع اشاره ویژه‌ای کرده بود بهش. So if we go back to go on to verses 26 and 27, where? Joshua chapter 24, verses 26 and 27. صفحه 298 باب 26 و نه آیه 26 باب 24 باب 24 آیه 26 و 20 و یوشع این کلمات را در کتاب شریعت خدا نوشت. آنگاه سنگی بزرگ بگرفت و آن را آنجا زیر درخت بلوطی که نزدیک قدس خداوند بود برپا داشت. قدس کجاست؟ همین قدسی که الان هم قدسه و جنگ سرش. So they put up a big stone as a monument. پس میبینیم داره میگه که یه سنگ خیلی بزرگی گرفت و And that stone's still there. این سنگ هنوز هستش اونجا سر جاش جایی که گذاشته 1400 سال قبل از عیسی مسیح یعنی 3400 سال. And lost it. It's that. There's a picture of it. این عکس این سنگ است که هنوز هم همون سر جاش باقی مونده. It's a bit knocked about now. حتی زیاد چیزی ازش باقی نمونده نسبت به قبلا. But that's the stone. ولی این هم سنگ دقیقا. So the woman that Jesus met would have seen that stone. میگه اونجا که داشته عیسی مسیح با اون زن سامری صحبت میکرده میدیده این سنگ رو. البته اینجوری داغون نبوده اون موقع سرحال بوده سنگ. Probably when she was a little girl she said what's that stone for? و البته خب هر کس یه بچه هم اگر بوده میگفتن این سنگ به این بزرگی برای چیه و میدونستن یعنی. And someone would have told her the story of Joshua and what Joshua had said. و هر کی رد میشد اونجا این سنگ بزرگی میدونه میگفت ماما بابا فلان این چیه این داستان این سنگ و توضیح میداده براش که یوشع نامی بوده در قدیم که این سنگ رو از درخت بلوط گذاشته و اینطوری و اونطوری. And it would be the only part of the Old Testament she'd know outside the first 5 books. میگه که این یه تنها جایی بوده و تنها چیزی بوده که اون زن سامری میدونسته نسبت به سامری بودنش به کتاب اطلاعاتی که در تورات بوده. And Jesus picks that up and he gives the same message. و عیسی مسیح هم میدونسته این رو در واقع خاطر همین به اون قضیه اشاره میکنه تا پیامی رو که باید اون موقع در واقع بهش یوشع داده اون هم به اون زن بده. So that goes in all sorts of directions. First of all, it's unlikely anyone would think about that if they were just making up the story. پس این خیلی مهمه. فقط داستان نیست این کتاب. همینجوری اگر نوشته شده بود نه خیلی دربارش در واقع باید فکر شده باشه. So it all fits together in a way that you wouldn't expect to make up. میبینین بعد از 1400 سال هم وقتی میذاریشون کنار هم با هم مچ میشن و کنار هم قرار میگیرن. But the second point is that you understand one part of the Bible by looking at another part of the Bible. و یک نکته دوم مهم هم هست اینه که شما همیشه میتونید یه جایی کتاب مقدس رو با یه جای دیگه بذارید کنار هم و مطابقت بکنن با هم و با هم چفت بشن. And it's this idea of the Bible is self-sustaining. و اینا همه به هم self-interpreting. کمک میکنه تا بگه کتاب مقدس کاملا مستقل و بر خودش در واقع استواره نه به هیچ منبع یا سرچشمه خارجی.
Anyway, the summarize the message of the lesson. اگر اون دوستان آخرم دیگه چند دقیقه دیگه سکوت کنن خلاصه بکنیم درس امروز رو و ببندیم. So the Bible is a message which is given by God. همونجور که گفتیم کتاب مقدس پیامیه که از طرف خداونده. And it gives us a message which we can use to understand him. پیامی که به ما کمک میکنه تا بفهمیم. And the value of the Bible is established by external evidence. It's not just something that we say with no evidence. There's evidence behind it. و جایی کتاب مقدس مستند به مدرک و دلیل و همش رو میتونیم در واقع به طور مستند ببینیم. There you are. Thanks. خیلی ممنونم که تحملمون کردین. آخر کلاس فکر میکنم دعا بکنیم ببندیم بعد اگر کسی سوالی داشته باشه. Maybe you pray to close and then they ask questions. Yeah, if you like, yes. Yeah. پس دعا کنیم ببندیم کلاس رو بعد سوالاتون رو بپرسیم. آره. از دعای چیزم بخون غذا که زودتر. نه عزیزم هر چی جای خودش هست. مسابقه که نداریم. فوتبال ساعت 4 بازی ایران. آره خب فوتبال داریم. Is there food? Yes. No. Yeah, should I give thanks for the food as well? Yeah. Okay. Right. پس دعا بکنیم بچه‌ها همه با هم سکوت میکنیم. Father in heaven, پدر آسمانی ما we thank you that you reveal yourself to us. ازت ممنونیم که خودت رو به ما نمایان کردی. Help us to understand your word. کمک کن تا کلام واقعی رو از پیام تو درک کنیم. Help us to grow close to you. کمک کن تا به درگاه تو نزدیکتر بشیم. We thank you for everything that you've given us. از تو ممنون و سپاسگزاریم به خاطر همه چیزهایی که به ما عطا کردی. And we thank you for the food we're about to have. و ممنونیم به خاطر غذایی که به زودی خواهیم داشت. In Jesus' name. در نام عیسی مسیح. Amen. Amen. And are there any questions? سامریا مگه 5 کتاب اول تورات نیست؟ تورات میگه کل عهد عتیق تورات. کل عهد عتیق توراته؟ آره. It says what is the Torah? That's all the Old Testament. Am I right? It's Torah is the first 5 books. Just first 5 books. Not the rest. No, the rest of it is the prophets. So it's the law and the prophets, Torah and Nevi'im. The Rasulim, بهش بگو که سامریا همه عهد عتیق رو قبول دارن و یهودی‌ها فقط 5 کتاب رو یا بعد. What's the difference